بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما input output functions را میخوانیم در زبان C. در هر یک پروگرام 3 فانکشن حتمی می باشد تا یک دیتا را اکسپت کند و یا هم قبول کند، بالای آن پروسس کند و دوباره از آن یک output و یا یک حاصل بر ما بدهد و یا پرینت کند و یا هم نشان بدهد. برای همین ما از هیدر فایل stdio استفاده می کردیم تا یک دیتا ما را پرینت کند، ولی بعد از این نظر به نیاز کد ما از scanf و دیگه فانکشن های input output همچنان استفاده می کنیم که آن فانکشن های استاندارد عبارت از printf، scanf، get character و put کرکتر می باشد و غیره و غیره. ما خواندیم printf برای پرینت کردن دیتا ما می باشد بالای سکرین و scanf برای گرفتن و یا منتظر بودن انتخاب و نوشتن یوزر می باشد تا یوزر یک عکس العمل را نشان بدهد و یا انتر کند. بعد از آن پروگرام پیش می رود. و همچنان get character و put character در بسیاری از موارد فقط در فایل ها استفاده می شود، چون برای ما یک فارمت سپیسیفایر که ما در ویدیوهای قبلی از %d و %f و غیره استفاده می کردیم، اینجا get character و put character، puts، gets و غیره آن چیز را نمی خواهد، ولی printf، scanf، scanf، printf اینها همشان از اینها از فارمت سپیسیفایر استفاده می کند. printf display any value, scanf read or taking any value from the keyboard. scanf یک چیز دیگه اضافه میکنیم که میخواند و یا هم از یوزر یک انپوت میگیرد و همچنان printf یک دیتای را به طور string بر ما پرینت میکند و scanf همچنان به طور یک string یک دیتا را رید میکند و یا هم کرکتر باشد. unformatted input output functions. unformatted به این معنی که یک فارمت سپیسیفایر نمیخواهد تا ما آن را معرفی کنیم که این دیتا مربوط به دیتای فلوت می باشد، دبل می باشد، کرکتر می باشد، استرینگ می باشد، انت می باشد و غیره. فقط دیتا را خودشان منیج می کند که عبارت از get ch، get che، gets، puts می باشد که در این ویدیو ما فقط از printf، scanf، gets و puts عملی کار میکنیم. و ما فایل input output هم همچنان داریم که همه برای کار کردن در فایل می باشد. ما داریم f open، f printf، f scanf، f putc، f getc و f closec که اوپن میکنه، رایت میکنه، رید میکنه و یا هم یک کرکتر اضافه میکند. همه آنها برای فایل استفاده میکنیم. حالا میریم به IDE خود و printf، scanf، puts و gets را کار میکنیم. شروع میکنیم با سنیپت main. برای فعلا اینها را دور میکنم و بعدا ما میخوانیم که اینها چی میباشد. نوشته میکنیم printf تا بر ما یک چیز را پرینت کنه. چی پرینت کنه؟ مثلا enter your name و یک جواب ما را در خط نو بدهد. برای همان \n استفاده میکنیم و بعد از آن از scanf استفاده میکنیم. scanf و برای scanf ما باید یک وریبل داشته باشیم مانند string. خب نوشته میکنیم کرکتر name
برای چقدر string 50 و اختتامیه. حالا ما براحتی استفاده کرده میتونیم از وریبل خود نوشته میکنیم نیم و همچنان ما حالا پروگرام خود را رن کنم. بعد از کنترل اس ما میبینیم که خب در پرینت اف مشکل می باشد. خب ما باید از چی استفاده کنیم؟ از هش include. باید ما چی را include کنیم؟ input header فایل input output را استفاده کنیم. stdio.h. خب بعد از آن کنترل اس و رن میکنیم پروگرام خود را. بعد از اینکه پروگرام خود را رن کردیم از ما میپرسد enter your name. باشه میره واضح تر باشه. من نوشته میکنم FAISAL و انتر کردم. پس فیصل استور شد. در کجا استور شد؟ در وریبل نیم توسط scanf. اگر ما بخوایم آن را پرینت کنیم پس میتوانیم توسط printf ما آن را دوباره در ترمینال پرینت کنیم. پس نوشته میکنیم hello %s و همچنان name. بعد از کنترل اس رن میکنیم و نوشته میکنیم FAISAL و میبینیم ما hello فیصل. حالا یک مثال در گتس و پوتس کار میکنیم. اینو ما کامنت میکنم و پرینتف استفاده میکنیم و نوشته میکنیم how are you و exclamation mark. بعد از how are you باید ما قبل از اینکه گتس را استفاده کنیم ما یک وریبل همچنان باید داشته باشیم تا آن را باید در خود استور کند و نوشته میکنیم کرکتر سنتنس عبارت از 100 کرکتر باشد. خب اینجا نوشته میکنیم سنتنس. خب اگر ما این سنتنس را بعداً دوباره ما مثلا پرینت کنیم ما از پوتس استفاده میکنیم. پس نوشته میکنیم پوتس you entered چی را انتر کرد؟ سنتنس را. هر چی که سنتنس بود همان را پرینت کنه. ولی قبل از آن ما میخواهیم فقط ببینیم که چه قسم گتس کار میکند. پس این را کامنت میکنیم. پس حالا بیایم رن کنیم.
خب میبینیم که بر ما میگه how are you. اگر من اینجا یک بیگ سپیس استفاده کنم، بیگ سپیس یا بیگ سلش n تا در خط نو برویم، بعد از کنترل اس دوباره کد خود را رن کنیم. خب ما نوشته کنیم I am fine و انتر کنیم. پس I am fine در کجا ثبت شد؟ در سنتنس. اگر ما بخواهیم آن را پرینت کنیم، پس از پوتس استفاده کنیم you entered sentence. خب دوباره ما کنترل اس میکنیم و رن میکنیم کد خود را و میپرسد که how are you و ما نوشته میکنیم I am fine. پس ما میبینیم you entered I am fine. به این معنی با gets ما میتوانیم با جای اسکنف استفاده کنیم و puts را با جای printf استفاده کنیم. حالا میریم به PPT. ما میدانیم که اگر ما کد خود را با اندک اشتباه رن کردیم بر ما ارر میدهد، ولی اگر ما قبلا میفهمیم که اینجا شاید بر ما ارر بدهد و یا هم ما یک جای مثلا یک عدد را تقسیم 0 کردیم پس بر ما ارر میدهد، با جای آن ارر من میخواهم بر ما مسیج ساختگی که من خودم میسازم آن را بر ما معرفی کند. پس ما میتوانیم توسط فانکشن های p error strerr و همچنان f error میتوانیم آنها را تغییر بدیم. در کل ما درباره فانکشن های اینپوت آوتپوت فهمیدیم، درباره فانکشن های فایل فهمیدیم، درباره ارر هندلینگ فانکشن ها خواندیم، همچنان چندین مثال را ما کار کردیم. برای فعلا خدا نگهدار.